عرض سلام و همینطور درود حق به روان پاک اشرف انبیا، با تجدید ارادت حضور شما بینندگان ارجمند به ادامه تشریح آیه شماره 163 از سوره دوم قرآن میپردازیم. و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. اله شما، معبود شما، معبود واحد است، شریک و همتا ندارد، و معبود شما معبودی نیست مگر رحمان باشد و رحیم، و یک رحمان و یک رحیم بیشتر وجود ندارد. بنابراین در شناخت معبود هیچ کس اشتباه نمی کند. هر رحمان و رحیمی که دیدی معبود توست، و هر معبودی که معبود واقعی بود حتما رحمان و رحیم است. گفتیم که دینهای اشتراکی، دین بت‌پرستی، دین شیطان پرستی، دین سنگ پرستی و رب و نوع پرستی، اینها همه ادیانی هستند که توسط انسانها ساخته شده و منتسب به بت شده، یا منتسب به موش شده، یا منتسب به گاو شده، به الاغ شده، به ابر شده، به باد شده. ولی ابر، باد، گاو، الاغ، سوسمار، مار، اینها هیچ کدامشون دین به وجود نیاوردند. و این اشتباه رو باید از ذهن مردم بیرون کرد که این دینش دین سنگ پرستیه. ما دین سنگ پرستی نداریم. ما دین، یک دین اشتراکی بیشتر نداریم. دین انسان پرستی است. یعنی انسان‌ها یک انسان دیگری رو می‌پرستند و اون انسان دروغگو و مزور پشت یک سنگ مخفی شده و به مردم میگوید این سنگ است که با شما سخن میگوید، من هم نماینده سنگ هستم، من نماینده شغال هستم، من نماینده خرگوش یا مار یا باد یا باران یا طوفان یا دریا هستم. و برای هر کدام از اینها در هر منطقه دنیا یک خدا ایجاد میکند، میگوید من نماینده خدای دریا هستم، یا من نماینده دریا هستم، دریا خداست، یا دریا رب و نوع خداست. ولی به هر حال نقش بروکر، نقش واسطه، نقش یک انسان کلاهبردار و دروغگو در این موضع کاملا مشخص و معین میشود. بنابراین ما در بررسی و در تحلیل و شناخت مشخصات دین شرک، دینهای شرک ما نداریم، یک دین داریم که در اون دین معبود خداست و با صفت رحمان و رحیم شناخته میشه و یکتاست، یک معبود بیشتر نیست و یک رحمان و یک رحیم بیشتر نیست. این دین توحیدی است. در کنار این دین توحیدی، دین غیر توحیدی وجود داره، یا دین شرک وجود داره، که در واقع تفاوت دین شرک و دین توحیدی این است که در دین توحیدی ما خدا رو میپرستیم، در دین شرک ما انسان رو میپرستیم. در دین انسان پرستی، یعنی انسانی انسان دیگر رو میپرستد، تابع او میشود، مملوک او میشود، جزء متعلقات او میشود. در دین انسان پرستی انسان ها طراح دین هایی هستند که بر حسب نیاز بشر و بر حسب شهوات بشر و احتیاجات یا اعتیادات بشر، این افراد و این اشخاصی که طراح دین هستند پشت دین مخفی میشن، پشت بت مخفی میشوند، پشت گاو، پشت الاغ، پشت مار، پشت اینها مخفی میشوند و میگویند که این مار و این شتر و این گاو و این ابر و این باد است که با شما سخن میگوید، این رب و نوها هستند که عصبانی شدند. در حالی که ما دینی به نام دین بت‌پرستی، شتر پرستی و سنگ پرستی و شغال پرستی و اینها نداریم، چون هیچ کدام از این موجودات
به این درجه از بیشرافتی نرسیدند که خدا بشوند و خود رو خدا معرفی کنند، بلکه ما با خیانت به بز، گاو، شتر، مار، آب، باد، باران ایجاد دین میکنیم و میگوییم این دین رو این ابر به وجود آورده است و من نماینده این ابر هستم. اون چرا که در قرآن انجام میدهد این است که این سیادت و این زعامت ابر و خورشید و سنگ و شغال و گاو و اینها رو کاملا از بین میبرد و میگوید معبود یک معبود بیشتر نیست و زبان این معبود زبان رحمت است، زبان رحمان و زبان رحیم است و بنابراین تو با این دو زبان با معبود آشنا می شوی و در واقع به این ترتیب اسلام برای اولین بار و برای همیشه تا آخر هستی پای بشر دینساز رو از دین کوتاه کرده است. اما ما کوتاه نیامده ایم، ما با شهادت امام علی یعنی بعد از اینکه پنج خلیفه منظور امام حسن نیست، ما 3 سال آخر رسالت پیامبر رو همزمان و مقارن با خلافت ایشان میبینیم که با توجه به این 5 خلیفه یعنی بعد از عثمان و بعد از علی که در واقع می شود گفت که خلیفه 5م اگر از زمان پیامبر بسنجیم یا خلیفه 4م اگر از زمان ابوبکر حساب بیاوریم، علی وقتی که شهید می شود از بعد از اون افراد شروع به بت پرستی می کنند و راه های بت پرستی راه های بسیار جدیدی نبوده، یعنی در تاریخ همه اینها سالهای سال برقرار بوده و مورد استفاده بوده، اصلا سنت و روش بت‌پرستی همین بوده، یک خدایی می ساختند که دور از ذهن و دسترس مردم باشد، که خدا با مردم سخن نگوید و اینها به جای اون خدا سخن بگوید. در مورد اسلام وقتی که مقابل اسلام قرار می گیرند این مشکل بزرگی بوده که من می خواهم به جای خدا صحبت بکنم، اما خدا خودش صحبت کرده و بعد گفته تمام این صحبت‌هایی که من کردم تمام صحبت‌هایی است که لازم است گفته شود، من در حد اکمل و در حد اتم سخن گفتم و هیچ موضوعی به جا نمانده است که هیچ انسان 2 پا یا 3 پا یا 4 پایی بتواند که بعد از این کسری منو جبران بکند و بگوید خدا این رو نگفته است من این رو میگویم، درباره این جزئیات سخن نگفته است من میگویم، اینجا من به کمک خدا آمدم و کسری او رو جبران میکنم. خدا میگوید چنین چیزی وجود ندارد، یعنی در واقع دم انسان پر رو و فضول رو قیچی کرده از قرآن و گفته است که یک خدا هست و کلام خدا با قلم در این کتاب مستور شده، نوشته شده و تو بشر اگر میخوایی از این خدا اطاعت کنی و بر این خدا عبادت کنی طریقه رابطه با تو در این کتاب نوشته شده، با قلم و کلام نوشته شده و انسان در ایجاد رابطه تو با خدا هیچ نقشی ندارد، پیغمبر باشد یا غیر پیامبر، تو با خدا در ارتباط مستقیم هستی. یعنی این روش بت‌پرستی و روش شرک و روش ایجاد چند خدایی رو قرآن به طور کلی مزمحل می کند و با اعلام اکمل بودن و اتم بودن دین و اینکه دین خدا دین اسلام است، یعنی دین خدا دینی است که تو تسلیم به خدا بشوی نه تسلیم به نمایندگان خدا بشوی، حتی نمایندگان بر حق خدا که رسولان خدا باشند ما تسلیم رسولان نیستیم، چون رسولان انسان هستند و انسان بودند و قرآن هیچ نوع مجوزی ارائه نمی کند که شما اجازه داشته باشید به انسان دیگری تعلق پیدا بکنید و از انسان دیگری دفاع اطاعت بکنید و در واقع مملوک ملکیت و ملکیت و مالکیت انسان دیگری بیایید، هر که می خواهد باشد حتی پیامبر. کسانی که سعی می کنند و سعی کردن و موفق هم شدند
که این دین توحیدی رو که الان مزاحم کار این هاست. ما باید دین بسازیم، نماینده اون دین بشویم و از طرف اون دین و از طرف اون خدا و از طرف اون رب و نو با شما سخن بگوییم. این راه رو قرآن مسدود کرده است، میگوید یک معبود بیشتر وجود ندارد، اون معبود هم با رحمان و رحیم شناسایی میشود و رحمان و رحیم تقریبا برای همه مشخص است. سوال میکند که آیا این سنگ خالق توست یا نیست، رحمان است یا نیست، آیا این سنگ میتواند که عمر و حیات و هستی تو رو تأمین بکند و تمدید بکند، علاوه بر اینکه ایجاد کرده است تمدید بکند. یعنی اصل ایجاد و اصل تمدید و استمرار در خلقت که از صفات و توانایی های خداست. آیا این رحمان و رحیم بودن در این شیئی که تو میپرستی وجود دارد یا نه، در این آدمی که نماینده این شیء است وجود دارد یا نه؟ پاسخ این است که وجود ندارد. اون وقت در اینجا دکان دین کسی که کنار قرآن دکان دین باز کرده تعطیل می شود، چون قرآن می گوید حاکمیت خدا بر تو از طریق نماینده های خدا نیست. حتی پیامبر خدا که حامل وحی خدا بوده است نماینده خدا نیست و ما دستور اطاعت از او را نداریم. منظور من از دستور نداشتن اطاعت نگویید که اطیع الله و اطیع الرسول. من میگویم در قرآن ما اطیع الله و اطیع محمد نداریم و محمد وقتی که رسول نیست محمد است و رسول در حال حاضر که رحلت کرده است محمد رحلت کرده است. رسول رحلت نکرده است، رسالت خدا همین قرآن است که رحلت نکرده است. رسالت خدا نمی میرد، انسان می میرد، به خاک باز می گردد. بنابراین وقتی که نگاه می کنند جامعه دینساز که منافع اونها و تخصص اونها در طرح و اجرا و ساختمان دین است و به نام چیزهای مختلف دین درست می کنند، اگر در آفریقا هستند به نام ببر و پلنگ و چیزهای خطرناکی که مردم می ترسند به نام اونها دین درست میکنند. اگر در جاهای دیگه آفریقا هستند به نام مار کبرا یا نام مار بوا یا مارهای زهری خیلی بزرگی که حالت اژدها دارند، حالت افعی دارند، اونها رو خدا تلقی میکنند که در مردم ایجاد وحشت بکنند. یا به ساختمانهای بزرگ مردم رو وابسته میکنند که این ساختمان با عظمت دلیل بر وجود خداست و ما نماینده این خدا هستیم. یا وقتی رعد و برق در آسمان می شود و در بین مردم هنوز هم همین طور است، ایجاد وحشت می کند این برق کشنده، این صدای کور کننده و کر کننده ای که در آسمان برمی خیزد، می گویند همین خداست و ما نماینده این خدا هستیم. یعنی این انسان زرنگ و باهوش و در این حال بی اخلاق در طول تاریخ همیشه دین بنا کرده است و تا اونجایی که تاریخ به پس می رود و انسان میتواند که از احادیث و از اسطوره ها و از داستان ها و اینها نقل بکند که سینه به سینه نقل شده، همیشه هر وقتی که تا وقتی انسان بوده دین هم بوده و همیشه دین به وسیله انسان ها هدایت میشده. امروز شما به دین مسیح نگاه بکنید که آیا دین مسیح مستقل از کشیش و مستقل از شبان و کلیسادار میتواند که نوشته های دین مسیح راهنما و هادی افراد باشد؟ یعنی یک مسیحی باشد که عضویت کلیسا را نپذیرد ولی تعهد به قبول و اطاعت از کتاب انجیل کند؟ آیا کتاب انجیل دارای کفایت هست که دین مسیح رو بدون اتکای به کلیسا اداره کند؟ یا باید کلیسایی وجود داشته باشد که یک شخص از زبان خدا سخن بگوید؟ یعنی کانسپت از بین نرفته است که اگر 10,000 سال پیش انسان از زبان مار سخن میگفته ولی انسان سخن میگفته، قانونی نبوده برای دین مار، دین مار از دهان مردم شنیده میشده. امروز هم دین مسیح دارای قانونی نیست، قانون دین مسیح از زبان مردم شنیده میشود، از زبان
کلیسا شنیده می شود. کلیسایی که یک زمان حکم می کرد که اگر سیاه پوست با سفید پوست ازدواج کند، هر دو مسیحی سیاه پوست باید به دار کشیده شود در داخل کلیسا به عنوان عبادت، در همین آمریکا در 160 سال پیش. این است که کدام مسیحیت رو ما دنبال می کنیم؟ مسیحیتی که از دهان انسانها برمی خیزد. دین یهود در نوشتن تلموز 1500 سال است که حاکمیت مردم بر مردم است. یعنی مردمی که از آثار توراتی یا وابسته و به نام یا منسوب به تورات مطالبی را استخراج میکنند، اینها را در کتاب دیگری به نام تلموز منعکس میکنند، کتابی که 1500 سال است مشغول نوشتن آن هستند. اما هنوز کتاب نیست که بر مردم حکومت میکند، شخص است که به جای کتاب بر مردم حکومت میکند. کتاب وسیله در واقع حبس و قبض انسان هاست. در تمام این دین ها یک استثناء وجود دارد و آن قرآن است، که کلام قرآن خارج از کلام بشر به صورت مستقل و مستقیم بر زندگی انسان ها دارای حاکمیت است و انسان را هدایت می کند بدون کمک انسانی دیگر، بدون اظهار نظر احسان انسانی دیگر. حالا کسانی که دین شرک می سازند با سقوط حکومت خلیفه چهارم در صدد برمی آیند که این قرآن رو مسدود کنند. در زمان پیامبر هم بوده، در خود قرآن هم آمده که قال رسول و ان قوم اتخذوا هذا القرآن محشورا. این رسول ما به ما میگوید که این مردم این کتاب قرآن رو به زندان افکندن، زندان انفرادی، و دور از دسترس قرار دادن، یعنی حق ملاقات هم نداره این قرآن. در همون زمان شروع شد و بعد از خلیفه چهارم به اوج خودش رسید و تا امروز درست مسیر بیشتر و بالاتر رو طی میکنه و هر روز گسترده تر میشه و انسانها جای خدا رو گرفتن و انسانها اونقدر شهامت و شرافت ندارن که بگوین دین من است، این ایدئولوژی ذهن من است، میگوین این دین خداست، من هم نماینده خدا هستم. این است که در کنار قرآن چیزی به نام سنت ایجاد میکنند، سنتی که غیر از سنت الله است و با استفاده و تعبیر غلط از آیه های قرآن اطاعت از رسول رو با اطاعت از محمد مخدوش و مخلوط می کنند و می گویند در قرآن گفته است که مفهوم نهایی این است که از این محمد اطاعت کنید، در صورتی که این عمل شرک است. یعنی قرآن رو متهم به شرک می کنند، خدا رو متهم به شرک می کنند، توحید رو زیر پا می گذارند با عوض کردن یک لغت. افراد هم توجه به این دقایق ندارند و می گویند چه فرقی می کند، محمد و رسول خب یکی هستند. قرآن هم گفته است که اطیع الرسول، یعنی رسول کیست؟ همین محمد. پس شما می توانید که از این شخص اطاعت بکنید. چطور اطاعت بکنیم؟ از نوشته های او. پس نوشته های محمد در کنار نوشته های خدا قرار می گیرد و به عنوان رکن دوم دین توحیدی همه دین رو در سراشیب شرک وارد می کند و شرک رو به جای توحید می گذارد و می گوید بعد از این پیامبر گفته است در حدیثی که من بعد از این که شما رو ترک می کنم، شما رو با دو ثقل، با دو وزنه سنگین به جا می گذارم، یکی به کتاب و یکی با سنت، یا اگر به بیان شیعه برویم یکی با کتاب و یکی با اطرت. و از همین جا شروع ورود شرک و خرافه و خشونت و مبارزه با امنیت و عدالت در اسلام آغاز میشه تا امروز هم ادامه داره. شما چه شخصی رو میبینید که وقتی میگویید که شما در اسلام نمیتوانید فرقه داشته باشید؟ خدا در اسلام در قرآن دستور سریع به شما میدهد که فرقه سازی نکنید و متحد باشید، ولی ما چنین نمی کنیم. ما هم فرقه سازی میکنیم و هم متحد نمیشویم و اساسا ما نمیفهمیم که اگر فرقه نباشد دین به چه صورتی در میآید. مثل اینکه به یک کسی بگویند که شما در جایی که خلأ وجود داره
و هوا وجود نداره چطور نفس میکشید؟ میگه نمیدانم، تا حالا تجربه نکردم. میگویند شما چطور میتوانید دینی رو قبول بکنید که با فرقه کار میکند؟ میتوانید شما تصور بکنید که دینی داشته باشید که فرقه در اون نباشد، دین قرآنی باشد، دین اسلامی باشد؟ اصلا میگویند تصور چنین چیزی محال است. مگر میشود که انسان فرقه نداشته باشد؟ مگر میشود که انسان به صحابه پیامبر توهین نکند؟ مگر میشود که انسان جنگ بین صحابه رو ایجاد نکند و دروغ نبندد به اینها؟ همه اینها شروعش از اینجا میشود که ما در کنار دین توحیدی دین شرک رو بنا میکنیم. یک روز سنگ رو علم میکنیم، یک روز مار رو علم میکنیم، یک روز خرگوش میسازیم، یک روز باد و باران و رعد و برق رو خدا اعلام میکنیم و ما نماینده او میشویم. در مورد قرآن هم میگوییم که خود قرآن گفته است که از محمد اطاعت بکنید. قرآن همچین چیزی نگفته. قرآن گفته است که از رسالت رسول اطاعت کنید. و رسالت رسول چیست؟ قرآن است. شما اگر فکر میکنید که رسالت این رسول غیر از قرآن چیز دیگری هست، یعنی ما تصور میکنیم که رسالت محمد سخنانی است که محمد گفته است، اون رو ما به جای رسالت میپذیریم، یعنی یکی از دستورات خدا و پیامبر این بوده است که تو غیر از آنچه که وحی میگویی برای مردم حدیث هم تعریف بکن، داستان هم تعریف بکن و اینها رو دستور بدی که چاپ بکنن، منظم بکنن، بنویسن و به عنوان سنت بعد از رحلتت به مردم ارائه کن که مردم بدانند که در کنار قرآن یک کتابی هم وجود دارد به نام کتاب سنت که مجموعه فرمایشات حضرت محمد در اونجا نوشته شده، که هر جا قرآن رو نفهمیدی اونها رو بفهم. و بسیاری از فرمایشاتی که به ایشان نسبت داده می شود در عین مغایرت و مباینت با متون قرآنی است و باید ما اونها رو بپذیریم و الا سنگسار می شویم و الا متهم به یهود بودن می شویم، به جاسوس بودن می شویم، به چیزهای دیگر می شویم. اما حقیقت امر این است که قرآن تنها کتابی است که تکلیف شما و رابطه شما رو با خدا از طریق قلم اعلام می کند، نه از طریق فرد. و می گوید تو رابطه‌ای که با خدا داری از طریق این قرآن و متن این قرآن است، لا غیر. و این کفایت می کند. حالا ما میگوییم ما به دلایل قرآن رو نمیفهمیم، به علت اینکه با حرف نستعلیق نوشته شده، به علت اینکه زیر و زبرش رو نمیشناسیم، به زبان عربی نمیدانیم، معانی که کردن اشتباهه، هزار دلیل و برهان میآوریم که ما قرآن رو نمیفهمیم. بنابراین باید از یک مجربی بپرسیم و او قرآن رو ببندد، کتاب حدیث رو باز کند و حدیث های دیگر رو و برای ما شروع کند از اینها تعریف کردن که من میخواهم به تو نشان بدهم که پیامبر چطور قرآن رو تفسیر میکرده است. یعنی در زمان پیامبر هم مردم قرآن رو نمیفهمیدن و در همون زمان پیامبر شروع کرده به نوشتن تفسیر به قرآن و تعلیم به قرآن از طریق خود قرآن میسر نیست. شما باید تفسیر و تعبیر رسول اکرم رو بخوانید و اگر از اهل تشیع باشید که این کار تفسیر و تعلیم ادامه پیدا میکند در امامت، که شما باید ببینید امام چندم در مورد قرآن چه تفسیری دارد و اگر تفسیر اون امام رو به قرآن نگاه نکنید عمر شما باطل است، قرآن رو نمیفهمید. به خاطر همه اینها هست که قرآن در آغاز آیه شماره 63 و میگوید که و الهکم اله واحد، معبود شما که به او عبادت میکنید. و عبادت هزار بار گفته این که عبادت یعنی اطاعت کردن. قالبی است به نام عبادت، در درون این قالب چیزی که ظرف و مظروف است بین عبادت و اطاعت، اطاعت است. که چطور در اینجا قرآن میگوید یک مطاع بیشتر وجود ندارد، یک اله بیشتر وجود ندارد، یک معبود بیشتر وجود ندارد، تو از یک نفر بیشتر اطاعت نمیتوانی کردن، مشرک میشوی.
اگر بیش از یکی اطاعت کنی؟ چطور تو میتوانی هم از خدا اطاعت بکنی، یعنی از کلام خدا اطاعت بکنی، و هم از کلام محمد که نیست امروز بین ما و شما؟ شما چطور شعور خودتون رو به اجاره میگذارید و چطور حقیقت به این وضوح رو نمیپذیرید که چطور انسان میتواند کلام بشر رو در مقابل کلام خدا قرار بدهد و اینها رو یکسان تلقی کند و هنوز هم ادعای توحید کند؟ میفرماید که و الهکم اله واحد، معبود شما، مطاع شما، مطاعی است که واحد است، دوتا نیست، یکی است. حالا این کیست؟ موسی، محمد، عیسی، کیست این یک نفر؟ خدا؟ بین اینها لابد باید قرعه کشی بکنید ببینید کدام رو به عنوان مطاع و معبود انتخاب میکنید. هر کی را انتخاب میکنید همان یکیست. دیگری را اگر به اون نزدیک کردید مشرک میشوید. و اگر انسان معبود بشود انسان پرست می شوید و اون بالاترین درجه شرک است. دی شرک جلیست دیگه، اون درش هیچ نوع پنهانکاری و اختفا هم وجود ندارد. و می گوییم ما از کجا بفهمیم این اله واحد رو، در کجا پیدا کنیم؟ میگه هر مقام و هر سورس و هر نیرویی رو که پیدا کردی که دارای دو صفت بود در آثارش، رحمان بود و رحیم، و تو رحمانیت و رحیمیت او رو در آثارش دیدی، اون اله توست. آیا ما رحمانیت و رحیمیت رو از محمد میبینیم؟ یعنی باید بگوییم که رسول اکرم رحمان بوده است و رحیم بوده است؟ چون ما هر چرا که در این فرمول قرار بدهیم، اگر رحیم نباشد و رحمان نباشد نمیتواند معبود ما باشد، نمیتواند اله باشد. اله انحصارا در این آیه به کسی گفته میشود که در ترازو و در میزان و در فرقان قرآنی قابل اندازه‌گیری و قابل گرفتن تصدیق باشد. آیا رسول، حتی رسول رحیم بوده است؟ در ارتباط با هستی و حیات رحمان بوده است؟ و اگر نبوده است چطور میتواند که مشمول این صفات بشود؟ این بیان من نیست. و الهکم، اتاق فرمان اگر بتوانید که این رو دو مرتبه روی صفحه تلویزیون قرار بدهید، و الهکم و اله شما، اله واحد، الهی است که واحد است، شریک و همتا ندارد. خب تا اینجا فهمیدیم که اله ما واحد است و شریک و همتا ندارد. کیست این کسی که شریک و همتا ندارد؟ لحظه فکر بکنید. قرآن ما رو سردرگم نمی کنه، قرآن ما رو بی حفاظ رها نکرده، قرآن ما رو هدایت میکنه و میگوید شما رو هدایت میکنم که اگر این شخصیت واحد رو میخواهید شناسایی بکنید، این دو صفت داره، در آثارش بررسی بکنید ببینید این دو صفت رو میبینید یا نه. اول باید رحمان باشه، یعنی ایجاد کننده هستی باشه، و دوم باید رحیم باشه، نگه دارنده اون چه که خلق کرده باشه، خالق باشه و خلیق باشه و نگهدار و پاسدار خلقتش باشه. آیا این مشخصات رو شما به شخصی به نام محمد میده؟ آیا این شخصیت رسالت میتواند که دارای این امتیازات و دارای این آثار باشد، دارای این صفات باشد؟ و اگر بقیه آیه های قرآن منافات داشته باشد با این اصل توحید، آیا این کتاب کتاب معتبر و قابل قبول است یا نیست؟ در قرآن اینطور آمده است که همه کسانی که با
خودپرستی میکنن، شرک میکنن و در کنار کلام خدا کلام قرار میدن، در مقابل شخصیت خدا شخصیت دیگری قرار میدن و اینها رو با هم برابر اعلام میکنن، به مفهوم اگر اشاره بکنیم اینها همه مشرک هستند. مشرکینی که نمیدانند جاهل هستند و مشرکینی که میدانند و مشرک هستند. همه دینسازها میدانند که دروغ، آدم دروغگو چطور نمیداند دروغ میگوید؟ وقتی یک کسی میگوید من نماینده این خرگوش هستم، این خرگوش گفته از 3% زکات بدهید، این دروغگو آیا واقعا خرگوش با کسی سخن میگوید؟ پس تمام پیامبران مشرک و همه پیامبرانی که غیر از این معبود واحد و احد هستند، همه این پیامبران دروغگو و شیاد هستند و با مفاهیم قرآنی همه اینها کافر هستند. یعنی با علم به یک موضوع نسبت به اون موضوعی که معلوم اونهاست دروغ میگویند و علم خودشون رو تکذیب میکنند. بنا به تعریف عبادت، وقتی اله معبود قرار میگیرد یعنی مورد اطاعت قرار میگیرد و چون اله زبان ندارد، نماینده و وکیل او به جای او سخن میگوید و همه عبادات و همه اطاعات در رابطه با وکیل بت انجام می شود، با وکیل سنگ انجام می شود و این وکیل است که ما را آگاه می سازد که آیا خدای سنگی و یا اله و یا بت دعای ما را قبول کرده است یا خیر. و بدین ترتیب اساس و پایه بت پرستی به این واقعیت معنا می شود که بت پرستی واقعا وجود خارجی ندارد، بلکه بت پرستی در واقعیت و در حقیقت امر نوعی انسان پرستی در پرده جهل و خرافات مقدس و مصنوعی است. یعنی به جای آنکه انسانی علنا به مردم بگوید که من معبود و اله و خدای شما هستم، یعنی فرعون بشود، حداقل شهامت فرعونی داشته باشد، من نماینده خدای شما هستم و البته خدا باید با سنگ یا با حیوان یا با سایر پدیده‌های بی زبان و بی شعور طبیعت ظاهر بشود و در اونها تجلی بکند تا ما به زبان اونها با شما سخن بگوییم. موضوعاتی ری که در ارتباط با دین، دین توحیدی شما میبینید، کسانی که وارد دین توحیدی میشوند، موضوع حدیث، موضوع وکالت، موضوع مسئولیت اعمال مردم، موضوع ارتباط با خدا، وکالت خدا، وکالت مردم، حق ارشاد و هدایت مردم، نوشتن مطلب در کنار مطلب خدا قرار دادن و این دو نوشته رو با یک سنگ ثقلین اعلام کردن، شما ببینید که توهین و جسارت بیش از این می شود که ما انسان‌های واقعا فاقد معرفت و فاقد انصاف این اتهام رو به پیامبر بزنیم و بگوییم او گفته است که من شما رو با ثقلین میگذارم و میروم و شما در واقع از من ارث میبرید و وارث من هستید به دو چیز. یک، ارثیه من قرآن است، یعنی ما قرآن رو ارثیه پیامبر اعلام میکنیم و شرم نمیکنیم، و بعد ارثیه دیگری که از من میماند سخنان من است، سنت من است، اطرات من است، که هر دوی اینها ثقل هستند، وزنه های سنگینی هستند که جابجا نمی شود و برای همین ثقلین به اینها گفته می شود. دو ثقل، دو سنگینی، دو وزنه غیر قابل حرکت و غیر قابل تغییر، یکی کلام قرآن است، یکی کلام من، و هر دو اینها ارث من است. من قرآن رو برای شما به ارث وامی گذارم. انی تارکم، من شما رو ترک می کنم، یعنی ما ترک می گذارم برای شما. و اسم این حدیث رو هم گذاشتیم حدیث ثقلین. و یه ثقلین که خوب نمیشه، انقدر سنگینه که نمیشه حرکتش هم داد و ما رو با این فکرها بزرگ کردن
و با این فکرها ما رو مسموم کردن و ما مشرکین بدبختی هستیم که فکر میکنیم موحد هستیم. و در این جهت است که ما به خلاف میرویم، به راه باطل میرویم و در این مسیر باطل قدم بر میداریم و باشد که خدا در این مسیر دشوار یار کسانی باشد که ما معصوم و بیگناه در این دام افتادیم. یعنی یک کسی رو نگاه میکنید از کودکی با این حرفا رو بزرگ کردن و برای او دین شرک ایجاد کردن و این با شرک خو گرفته، با شرک خابیده، با شرک برخواسته و این شرک و توحید رو نمیفهمد که چه تفاوتی با هم دارد. حالا تکلیف این آدم به سن بلوغ هم رسیده، بزرگ هم شده، دین هم داره، زن و بچه هم درست کرده. حالا یک کسی از در میرسه میگه آقا اون چرا که تو به نام توحید خطاب میکنی به موجب این آیه های قرآن همه شرک واضح و در واقع جلیست و تو تکلیفت با دینت، با منطق خودت چیست وقتی قرآن میگوید که کسی که او رو عبادت میکنی و کسی که از او اطاعت میکنی اله واحدون، اله واحدیست، معبود و مطاع واحدیست، تو چطور از کسی به نام مرجع تقلید اطاعت میکنی؟ تو چطور عصر تقلید رو در کنار تحقیق قرار دادی و خدا میگوید تو باید محقق باشی و به تو یاد دادند که تو کافیست مقلد باشی؟ تو چطور تحقیق رو در مقابل تقلید قرار میدهی؟ مگر خدا به تو نگفته است که تو فقط از اله واحد اطاعت کن؟ آیا محمد اله است؟ یا رسالت او رسالت الهی است؟ تو باید از رسالت او تبعیت کنی یا از شخص او تبعیت کنی؟ آیا رسالت محمد قائم به وجود محمد است یا وجود محمد قائم به رسالت اوست؟ چرا ما این انتسابات رو به رسول اکرم می دهیم که مفخر موجودات است، که مورد احترام جامعه بشریت است؟ اگر ما این خدشه ها رو به زندگی او وارد نکنیم، اگر ما این داستان های دروغ رو برای او نسازیم، اگر ما برای او عایشه 5 ساله و 6 ساله خلق نکنیم که سادیسم جنسی خودمون رو ارضا بکنیم و باعث بی آبرویی او در جهان نشویم و بگذاریم که شخصیت واقعی خود او متبلور بشود، بزرگترین انسان روی زمین است و ما چرا باید دروغ ها رو به او نسبت بدهیم، شرک خودمون رو به او نسبت بدهیم؟ چرا باید از زبان او دروغ بگوییم؟ چرا باید بگوییم او در زمان رحلت گفته است که من شما رو با ثقلین ترک میکنم؟ کجا بوده ثقل؟ کجا بوده از غیر از قرآن چیز دیگری که او ما رو در اون تاریخ با خودش گذاشته؟ مگر نه این است که همه این حدیث و همه داستان حدیث لااقل حدود 190 سال بعد از رحلت رسول اکرم پای به هستی میگذارد؟ پس در زمانی که او از این دنیا میرفته است کجا این 800 هزار حدیثی که بعدها به دست بخاری میافتد وجود داشته باشد؟ همین محمد بخاری. ما اون چرا که باید در مورد خودمون و قرآن انجام بدهیم فکر کنیم. به یک استحمام احتیاج داریم، ما به یک حمام احتیاج داریم، به یک شستشوی ذهنی احتیاج داریم که ذهن خودمون رو از این اراجیف و مطالب خرافی و غیر واقعی تخلیه کنیم، شستشو کنیم، نظافت کنیم و با ذهنی بدون پیشفرض‌های قبلی و بدون پیشفرض‌های فاسد کننده با قرآن مواجه شویم و قرآن رو بدون توجه و اتکا به پیشفرض‌های مزاحم و ضد توحیدی بخوانیم و به اندازه‌ای که می‌فهمیم در درجه اول دارای تقوا بشویم و فرمان‌های خدا را در مورد احراز تقوا رعایت کنیم و به درجه تقوا برسیم
و بعد ببینیم آیا باز هم قرآن رو میفهمیم یا نمیفهمیم و از این مرحله پیش بگیریم و به پیش برویم و متوجه بشویم که به عنوان مثال همین آیه‌ای که الان درگیر اون هستیم و از عنایات او برخوردار میشویم و الهکم اله واحدون که خدای شما اله شما معبود شما کسی که مورد عبادت و اطاعت شما قرار میگیره مورد تعظیم و تشریف و تجلیل شما قرار میگیره یک الله بیشتر نیست دو تا الله و دو تا اله و سه تا اله نداریم یکی داریم فقط شما از یک نفر فقط اطاعت میکنید و اون یک نفری که ازش اطاعت میکنید از اون یک شخصیت یک موضوع یک منبع یک موضعی که شما از اون اطاعت میکنید اون موضع و منبع دو صفت و دو سمت داره رحمان و رحیم شما آثار رحیم و رحمان رو در هر که دیدید بدانید که اون اله شماست در کارگزاری دین شرک کسانی که انسان پرستی رو در پرده جهل و خرافات به ما تحمیق و تحمیل می کنند حتی شهامت این رو ندارند که بگویند من معبود و من اله و من الله هستم من خدای شما هستم همون چیزی که عرض کردم فرعون می گفت ولی می گویند من نماینده خدای شما هستم خدای شما کیست این روبا این شغال این سگ این الاغ اینها خدای شما هستند من هم نماینده اون هستم یا اگر در آفریقا می روند این مار سهمگین زهرالود رو میبینید بله که چطور حرکت میکنه چنبره میکنه وحشت میکنید بله من نماینده این هستم این هم خدای شماست یک مار بزرگتری در آسمان ها هست که این مار بچه اوست من هم نماینده او هستم من از طرف این درم ببینم مار چه میگوید او مار میگوید من دختر باکره میخوام او مار چه میگوید مار میگوید که اموالتون رو بدهید به من مار چه میگوید؟ میگوید هر خانواده یک دختر باکره باید به امام مسجد بدهد، به کاهن این معبد بدهد. هر چه سرمایه دارید، اون مار عصبانی شده است الان، خشم گرفته. چه بکنیم؟ یک دختر باکره از بالای کوه به زمین بیاندازید. چرا؟ به اندازه کافی در جامعه وحشت ایجاد نشده است. بعضی از این برها به جای اینکه بعبع بکنن، صدای بزغاله در میآورند. و بزغاله خیلی شیطان است. بقیه برها هم از او شیطنت رو یاد میگیرن این طرف اون طرف میپرن یکی از این بزغاله ها رو از بالای کوه زمین بیاندازید تکه تکه بشود وحشت در جامعه گوسفندان ایجاد بشود بقیه گوسفندا خفقان مرگ میگیرند همین کار رو انجام میداد همه این کارها رو نماینده خدا میکند وکیل خدا میکند سخنگوی خدا میکند و اون چیزی است که قرآن رد میکند و میگوید مردم رابطه شما با خدا رابطه انسان با انسان نیست رابطه انسان با خداست از طریق کلام خدا و اون چه بر شما حاکمیت میکند و اون چه دلالت میکند شما را به صراط مستقیم محمد نیست او اجازه هدایت ندارد من شما را هدایت میکنم به وسیله کلامی که از دهان او برای شما نازل شده و تلاوت شده ما در تقلب نمیگوییم که من خدا هستم چون خریداری ندارد خدا رو به دوردست میبریم گاه با خدا ایجاد وحشت میکنیم گاه با خدا ایجاد خرافه میکنیم گاه با خدا ایجاد طمع میکنیم گاه با خدا ایجاد خودفروشی میکنیم و برای خودمون شریک به وجود میآوریم و خدایی که از طمع و وحشت و خرافه ایجاد شده ما نماینده او هستیم گاه به طمعکاری گاه به دروغگویی گاه به ایجاد وحشت گاه مبارزه با عقل گاه ایجاد کشتارهای سراسری و ایجاد وحشت و خفقان همه به نام خدا و این به نام خدا و نمایندگی از خدا تا امروز ادامه داره یعنی از بد و تولد انسان معقول تا امروز که من و شما با هم صحبت میکنیم به هر ترتیبی که دین توحیدی حرکت کرده که دست بشر رو از مشارکت با خدا کوتاه بکنه بشر نوع دیگری راه پیدا کرده و وارد شده و کودتا کرده یعنی
عمر دین توحیدی در سراسر دین توحیدی از زمان آدم تا خاتم با کودتای دائم و خزنده و پیوسته نوع بشر همراه بوده که همیشه بشر سعی کرده که از این منبع عظیم و پربرکتی به نام دین استفاده بکنه، دین رو در انقیاد خودش قرار بده، دین رو تابع خودش بکنه، نه اینکه خودش تابع دین بشه. و این نقش انسان در تمام طول تاریخ بوده، امروز هم شما میبینید یا شخص نماینده امام است یا نماینده مرجع است یا خود او نماینده حدیث است یا اینکه چون تحصیل کرده است و دانشمند است و فقیه است و مفتی است، این سواد او و دانش بی اعتبار او که به فرض محال اگر هم سواد و دانش باشد، علم به قرآن، حاکمیت به قرآن رو به وجود نمی آورد مردم. و امروز ما می بینیم حتی این روشن فکرهای ما هم ادعای سواد به قرآن رو ادعای حاکمیت می دانند. که اگر کسی قرآن رو خوب می فهمد و می تواند که طرح قانون کند یا پیشنهاد قانون کند از قرآن، قانون او دارای قدرت حاکمیت است، دارای قدرت اجرایی. چرا؟ چون باسواد بوده است. چرا؟ چون فقیه است. چرا؟ چون مفتی است. چرا؟ چون قرآن شناس است. کجای قرآن به شما اجازه داده که اگر شما قرآن شناس باشید که نیستید، اگر هم می بودید، اگر فقیه می بودید، اگر امین می بودید، اگر دانشمند قرآن شناس بودید و با حقوقی که در قرآن مطرح شده آشنایی داشتید، باز هم این آشنایی شما به شما چه جوازی می دهد که حاکمیت قرآن رو داشته باشید؟ مگر یک پروفسور یا یک معلمی که در دانشگاه حقوق تدریس می کند از شما باسوادتر نیست؟ مگر در همین آمریکا کسانی که دانشکده های حقوق رو تدریس می کنند که قاضی های عالی مقام از اونجا فارغ التحصیل می شوند، قانونساز تربیت می کنند، مگر خود اینها اجازه دارند که قانون رو یک دستی به طرف خودشون اجرا بکنند و فاعل مایشا باشند و اجرا کننده افکار و اندیشه هایی باشند که خودشون اسم قانون بر اون می گذارند؟ چرا ما باید در جامعه به کسانی که ادعا می کنند دارای سواد نسبت به قرآن هستند و آشنای با قرآن هستند اجازه بدهیم که دانش و اطلاع مورد اعتماد ادعای خودشون رو به عنوان حکم بر ما تحمیل بکنند؟ اینها همه ادامه شریعت و راه بت پرستی و شرک است که در قالب‌های نوین و مدرن روشنفکران امروزی هم به ما تحمیل می شود. و امروز متاسفانه روشنفکران ما وقتی سخن با اونها گفته می شود، هیچ کدام اینها نیستند که بگویند نظر اینها و تکلیف اینها در ذهن اینها برای مردمی که مخارج تحصیل اینها رو پرداخت کردند، آقا به زبان راحت بگو تو در مورد ولایت چه نظری داری؟ آیا ولایت در اسلام می گنجد یا نمی گنجد؟ پاسخ همه این 7-8 نفر روشن فکری که اطراف ما رو گرفتن در این کشوری که ما زندگی میکنیم، یک جواب مساعد و یک جواب قاطع تا کنون داده نشده. راجع به ولی خوب یا ولی بد سخن میگویند که ولی البته باید خوب باشد. این ولی خیلی بد است. پس خیلی بد است. پس خوب نیست. پس نباید باشد. اون ولی خیلی خوب است. پس باید باشد. این ولی اگر اشتباهاتش رو کنار بگذارد ولی خوبی میشود. بارها از شما سوال شده که شما به ولی خوب و بد کار نداشته باشید. شما نگرشتون راجع به موضوع ولایت در قرآن چیه در ارتباط با قرآن؟ هیچ پاسخی برای این کار ارائه نمی شود. و تصور نمی کنم که تا پایان عمرشون هم هیچ کدام از اینها به این سوالات پاسخ بدهند. چرا؟ برای اینکه خود اینها هم پرورش یافته در دین مشرکانه و در دین شرک هستند و ترک عادت برای همین ها هم بسیار مشکل است. اگر نگوییم که اینها مجبور هستند و بگوییم مختار هستند، حتی در اختیار هم نمی توانند که از قفس پرواز کنند. مثل اینکه یک پرنده رو شما یک عمری در یک قفسی معتاد حبس و زندانی شدن بکنید، بعد در قفس رو هم که باز میکنید، پرنده بدبخت قدرت پرواز ندارد. با محیط آشنای بیرون
نمیتواند آشنایی برقرار کند، با طبیعت خودش نمیتواند سازگار باشد. در محبس به دنیا آمده، در محبس هم خواهد مرد. نهایت پروازش این است که در قفس بالا و پایین میرود. در قفس باز از خارج شو، هنوز قدرت پرواز ندارد. این روشن فکران ما هستند که تکلیف این مردم بیچاره رو که به اینها گوش میدهند معین نمی کنند. این افکار مسمومی رو که خرافه و خشونت رو به جای عقل و منطق در جان و مغز ما کردن، اینها رو خارج نمی کنند، بلکه خرافه رو رنگ‌آمیزی می کنند، خشونت رو رنگ‌آمیزی می کنند. و در این خشونت ها و در این خرافات ها و در این مبارزه با عقلانیت، با دیگر فقیهان و با دیگر مدعیان علم قرآن کاملا مشارکت می کنند. و اگر دعوایی بین اینها هست، دعوای اصولی نیست. دعوایی که اینها بر سر منافع داخلی است و اینکه آیا کدام خوب است کدام بد است، نه کدام صحیح است و کدام غلط است. کسی سوال نمی کند از شما که ولی خوب است یا بد است. از شما سوال می کنند که آیا ولایت در قرآن وجود دارد یا وجود ندارد. یک جواب قطعی تا به حال در همه نوشته های شما به این موضوع داده نشده است. چه سنی باشید، چه شیعه، چه هر فرقه دیگری رو که دنبال می کنید. پرسیده بودید از ما که چرا پس سخنان اینها رو پخش می کنیم. برای همین که بشنوید. برای همین که قرآن گفته از همه اقوال رو بشنوید، بهترینش رو انتخاب کنید. بشنوید همه اینها رو. اینها شکوفه هایی هستند، بهترین ها هستند که ما در جامعه اسلام داریم. بشنوید که چه میگویند. من کسی نیستم که به جای شما قضاوت بکنم. من فقط این بار سنگین و این محنت رو تحمل میکنم و این مخارج سنگین رو تحمل میکنم که امر قرآن رو اطاعت کرده باشم. بگذارم شما همه این نخبگان رو، کلامشون رو بشنوید، از عارف و عامی، از هر کی که هستند، و خود شما تشخیص بدهید که چه اندازه با قرآن تطبیق میکند یا نمیکند. من کیستم که اظهار نظر کنم؟ اما من اون چرا که از قرآن برداشت میکنم به عنوان یک آدم متوسط السواد به شما ذکر میکنم، به شما عرض میکنم. شما برداشت خودتون رو از قرآن داشته باشید. من هم مثل یکی از شما، فقط من تصور میکنم بدهی من از شما بیشتر از سعی میکنم بدهی خودم رو بعضن بپردازم و این کاری که میکنم در واقع جز اون چیز دیگری نیست. در ایجاد دین شرک و مشارکت افراد در خدایی کردن و خدا بودن با قرآن، ایجاد پدیده های بیجان و بیشعور در طبیعت است که اینها رو پیدا می کنند و از اهمیت فرهنگی اینها و نفوذ فرهنگی اینها در جامعه استفاده می کنند و بر اساس وجود و کرکتر اینها دین می سازند و خود اینها نماینده این دین ها می شوند. مثلا شما نمی بینید که دینی وجود داشته باشد که با فرهنگ مردم بی ارتباط باشد. و همه این دین ها به خصوص مثلا شما میبینید در تاریخ نقش گاو از زمان های چندین هزار سال پیش تا حالا، از چین گرفته تا مصر، نقش گاو در خدایی کردن و خدا بودن یا خداگونه بودن در مشارکت با حیوانات دیگر یا در بعضی از فرهنگ ها به صورت مستقل همیشه به حالت دین وجود داشته. برای همین این موجودی که به نام گاو خصوصیات مختلفی داشته، هم خشونت داشته، هم بار می برده، هم انسان رو حمل می کرده، هم گاری می کشیده، هم شیر می داده، هم خوراک می داده، هم زمین شخم می کرده. و بعد هم در قرآن می بینید که وقتی که باور شیطان پرستان گاف پرست رو مطرح می کنه، اولین چیزی که به یهودیانی که ترک شرک کرده بودن و به دین توحیدی یهود و حضرت موسی پناهنده شده بودند، برای ترک عادت بت‌پرستی اینها دستور میداد که یکی از این گاوها رو ذبح کنید. همین چیزی که به محض اینکه از مصر سرازیر شدید، اول کاری که کردید در غیبت موسی باز هم ساختن یکی از همین گاوهای طلایی بود که شروع به پرستش رو بکنید. غرضم این است که
از زمانی که همون گاو طلایی ساخته شد تا امروز تمام جمعیت فقهایی که ما داشتیم با کمال تأسف و علمایی که داشتیم غیر از عارفین، اونها رو من کنار میگذارم، کار اینها این بوده است که برای ما گوساله طلایی بسازن. این حدیث نماد گوساله طلایی زمان ماست که در زمان ما اون گوساله طلایی که هارون برای مردم ساخت در غیبت برادرش، امروز هزاران هزار هارون دیگری هستند که در سایه حدیث و سخنان بیهوده دیگر همون گاوهای طلایی رو برای ما درست میکنند که ما رو از ده فرمانهای توحیدی دور نگه بدارند و از ارتباط کلامی ما با خدا جلوگیری کنند و بگویند کلام کفایت نمی کند که تو با خدا در اشتراک باشی، در رابطه باشی، در سخن گفتن و شنیدن باشی، در هدایت باشی. قرآن برای هدایت تو کافی نیست. من نوع بشر باید که تعبیر و تفسیر خودم رو از قرآن بر تو تحمیل کنم تا خداشناس بشوی و بتوانی با خدایی که من معرفی می کنم، خدا رو از چشم من نگاه کن. چشم تو برای دیدن خدا کور است و نوری ندارد. از چشم من به خدا نگاه کن، خدا رو خواهی دید. این انحرافی است تاریخی که از اول تاریخ خلقت انسان معقول تا امروز ادامه داشته است. به همین لحاظ با ظهور اسلام به مردم تعلیم می شود که این اله، یعنی این الله، این معبود انحصاری، هیچ وکیل، وزیر، مشیر، معین، حاجب، سخنگو و واسطه ندارد. یعنی اله و الله، یعنی الاله در اسلام در نوعی رابطه فطری و طبیعی با انسان در ارتباط است و راهنما و هدایتی به نام وحی مکتوب و یا کتاب قرآن وجود دارد که نوعاً تذکار و یادآور انسان در مواردی است که انسان معلومات و مشهودات و معارف فطری خود را فراموش و یا غفلت می کند. قرآن تذکار است. اصل قرآن در طبیعت انسان است، در فطرت انسان است. دانش و علم به قرآن در انسان نهادینه شده، علم بیان به قرآن و علم بیان از قرآن در انسان نهادینه شده. و انسان اگر صیقلی بشود، اگر تقوا پیدا بکند و به طبیعت و درون خود در آینه فطرت خود نگاه بکند، تمام قرآن رو در اونجا میبیند و مشاهده میکند. بنابراین در توحید الهی و توحید اسلامی و اسلام توحیدی نقش انسان به عنوان مدیر و دبیر و وزیر و مشیر و مشاور و صاحب اختیار به طور کامل باطل و ساقط می شود و هیچ انسانی تحت هیچ عنوان دارای قدرت اجرایی به اتکای به آیات قرآن نیست. علم به قرآن به زبانی دیگر و برای چندمین بار، هزارمین بار، علم به قرآن حتی اگر واقعیت داشته باشد نمیتواند دلیل و شاخصی و اجازه‌ای برای اجراییات باشد. یعنی انسان بی سواد یا انسان با سواد، تخصص دلیل بر حاکمیت نمی شود و تخصص حتی اگر واقعیت داشته باشد به کسی اجازه حاکمیت نمی دهد، اجازه مدیریت و اجرا نمی دهد. و اله شما اله واحدی است، لا اله الا هو الرحمن الرحیم، و معبود شما معبود واحدی است و هیچ معبودی نیست مگر همان معبود یگانه که رحمان و رحیم است. در این آیه نخست به جمع آوری همه در واقع اله و الهه ها از بز و نر و ماده و حیوان و گیاه و درخت و جسم و سنگ و نقش و صفات و حرکات و حالات، همه و هرچه به نام اله و معبود در گذشته وجود داشته و در ذهن مردم، چه در تکثیر و چه در تکثر و چه در تعدد و چه در وحدت و چه در انحصار، همه ایشان را در یک نام واحد قرار می دهد
و در درجه اول در انحصار و اختصاص عددی قرار می دهد و از آنها به نام اله معبود نام می برد و الهی رو معرفی می کند که بتواند مورد عبادت و مورد اطاعت قرار بگیرد. پس تا این مرحله یک اله در کل کائنات بیشتر وجود ندارد. لذا همه آنچه تا کنون معبود و در واقع محبوب خطاب می شده است خدا خوانده می شود. اون چه که تا کنون مبنای شرک رو تشکیل می داده است و مبنای بت‌پرستی رو تشکیل می داده است در این آیه قرآن یک جا و همه با هم در جا سقوط می کند و اسقاط می شود و هیچ چیز از این اله ها و از این معبود ها باقی نمی ماند. آنگاه قرآن می گوید این معبود یکتا و یگانه که فاقد وکیل و فاقد وزیر و فاقد مشیر است. و همین بیان قرآن است که وقتی قرآن اعلام می کند که این اله، این معبود غیر از معابد دیگر است، غیر از معبودهای دیگر است، این به هیچ کس وکالت نمی دهد. خب طبیعی است که همه وکلای خدا کودتا می کنند، همه وکلای خدا از نان خوردن بینان می شوند و این کودتای خزنده رو آغاز می کنند که عجب، ما همه زندگیمون بر اساس اتکای به وکالت همین معابد بوده، همین معبودها بوده، همین معبدها بوده، همین خداها بوده، همین رب و نوعها بوده. تو کی هستی خدایا؟ یک مرتبه یک آیه نازل کرده ای، هرچه شغل و وکالت بوده از نسبت به دین شرک همه را یک جا باطل کرده ای که این اله و این معبود چنان است که هیچ نماینده و وزیر و وکیل و مشیر و وزیر و اینها ندارد. خب کابینه شرک رو خداوند ساقط کرده و هرچه شغل مربوط به شرک بوده است یک جا سقوط کرده است. سقوط شرک با سقوط دو صفت، صفات شاخص و معین هستند در جهان هستی و عالم موجود و ممکنات در ارتباط است و آن دو صفت، صفت فاعلی هر الهی است که بخواهد معبود باشد. یعنی در واقع در قرآن در اینجا یک اندازه‌گیری، یک معاینه، یک دروازه‌ای، یک سنجشی قرار داده شده است، یک منطقی قرار شده است که در دو عنوان گسترده و شامل، عنوان رحمان و به عنوان رحیم خلاصه می شود. هر که می خواهد می تواند اله باشد به شرط اینکه رحمان و رحیم باشد. به بیان ساده تر، نخست اینکه رحمان است، یعنی سرچشمه و مبدا و منشأ و منبع آغازین و ازلی هستی و موجودیت و حیات است. یعنی هرچه هست و هرچه هستی است و هرچه موجود است و هرچه دارای وجود است انحصارا و قطعا از سرچشمه انحصاری حیات بخش او فرو می آیند و نازل می شوند و هستی پذیر می شوند و مبدع و ابتداء همه چیز اوست و منشأ یعنی نقطه انشاء و ترکیب و تصویر و انسجام و پدیداری هستی از اون ناشی می شود و نشأه می پذیرد و جز او هیچ نیروی و هیچ منبعی منشی این انشاء نتواند بود و از هیچ منبع و از هیچ انباری جز او و منبع او هیچ چیز حاصل نمی شود و جمع کل هستی در منبع و در مبدع و در محور اصلی آفرینش اوست و سرچشمه
و منبع رحمان چون جوشش می کند و بر هستی پوشش می کند و هستی هست می شود و فرمان بودن صادر می شود. رحمان از سرچشمه فیاض وجود موجود می شود و نام او از رحمان به رحیم متحول و متغیر می شود و هستی از عدم پای به هستی در عالم وجود وجود مقید می نهد و هستی عدمی هستی ممکن الوجود می شود. بنابراین اله، اله واحد، احد، صمد، لایزال، بیمثال، بیشبیه، بیرفیق، بیانیس، بیوزیر، بیمشیر، بیدبیر، بیشفی، بیولد، بیوالد، نام اله بر خود میپذیرد و رابطه عالم ممکنات با او از طریق رابطه هستی با قانون هستی بنا می شود و نام اصطلاحی عرش بر قانون هستی و بر نظام خلقت استوار می شود و جلوه می کند. بنابراین لا اله به مفهوم رفع همه الهات و شامل همه نمایندگان و دبیران و مشیران و وزیران و سایر نمایندگان این الهه و الهات می شود و در طول تاریخ به آفرینش قلم داده می شود و در واقع این اصل مفهوم تعریف توحید است. به زبان مختصر در این آیه، آیه شماره 163 و خدای شما و الهکم اله واحد، خدای شما خدای یکتاست، خدای واحد است، لا اله الا هو الرحمن الرحیم، خدای شما خدای واحدی است که برای شناخت او باید به صفات و با آثار فاعلی او در عالم خلقت مراجعه کنید و صفات او دو صفت است، صفت فاعلی رحمان و صفت فاعلی رحیم. و آنچه رحمان باشد و آنچه رحیم باشد اله شماست و او رو معبود خود قرار بدهید. دقایق کوتاهی به تنفس می‌پردازیم، باز می‌گردیم. Bu şuma koyayım.